الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة. رواه مسلم رحمه الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حمد و سپاس برای پروردگار است که امروز توفیق مجددی به من و شما اعطا کرد. توفیقی که از این توفیق باید بهترین بهره ببریم. خطاب من امروز عزیزان متوجه تک تک عزیزان حاضر در مجلس هست. جوانان، ریشسفیدان، نوجوانان، و از شما میخوام که این مسئله را به اقوام و دوستان و عزیزان خودتان منتقل کنید. یکی از مهمترین بحث ها و مهمترین واجباتی که برگردن تک تک من و شما هست همین مبحث امروز هست. آیه که خدمت شما تلاوت کردم آیه 18 سوره مبارکه توبه هست. خداوند متعال می‌فرماید: انما یعمر مساجد الله، همانا و به درستی مساجد خدا و خانه‌های خدا را کسانی آباد می‌کنند من آمن بالله، کسی که ایمان به خدا دارد. آباد کردن مسجد اولین شرطش اینه که این شخص مؤمن باشه. این نیروی ایمانه که شخص را به سمت آبادانی مسجد به حرکت وامی داره و به او انگیزه میده که در مسجد سرمایه گذاری بکنه. و یوم الاخر، و ایمان به روز قیامت داشته باشه، چون میدانه اون سرمایه‌ای که من در مسجد خرج بکنم و در تعمیر مسجد خرج بکنم اون سرمایه گذاری موقت دنیوی نیست. این سرمایه گذاری هیچ خطری متوجه این سرمایه گذاری نیست و سود این تضمین شده و 100%. در خیلی از سرمایه گذاری های دنیا هم شاید این سرمایه گذاری تضمین شده باشه اما موقته. ممکنه سود این سرمایه گذاری تو و نقد این سرمایه گذاری تو باقی بمانه ولی تو بدی. ولی سرمایه گذاری که انسان مؤمن در مسجد میکنه اون برای آخرت ذخیره میشه. روایتی از امام مسلم رحمه الله که ایشان روایت را در صحیح خودشان ذکر کردند که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود: من بنا مسجدا لله، کسی که یک مسجد برای رضای الله بنا بکنه و آباد بکنه و هدف از این مسجد چی باشه؟ یبتغی به وجه الله، هدف طلب رضایت الله باشه، رضایت ذات پروردگار متعال باشه، میخواد خدا از او راضی باشه. بنى الله له بیتا فی الجنه، خداوند در مقابل این عمل این شخص خانه برای این شخص در بهشت جاویدان خودش بنا میکنه و آباد میکنه. متوجه باشید عزیزان، اگر یک انسانی مسجدی بسازه و هدف صرفا رضای الله باشه، نام نباشه، ریا نباشه، شهرت نباشه، افتخار نباشه،
خداوند متعال برای او وعده رسول صلی الله علیه و سلم هست، برای او خانه‌ای در بهشت می‌سازه. وقتی خانه‌ای که از جانب الله به ما عطا میشه، به این انسان‌های مؤمن وقتی که خدا میخواد عطا بکنه، در اون بهشت وسیع که عرض اون صرفاً و بر اون به اندازه آسمان‌ها و زمین هست، این خانه به چه اندازه میتونه باشه؟ مساحتش چه اندازه است؟ زیباییش چه اندازه است؟ این خانه داد خداست و هدیه ویژه پروردگار متعال برای این انسان مؤمن، انسانی که آخرت را بر دنیا ترجیح داده، انسانی که اجازه نمیده دیگران از او در این زمینه سبقت بگیرند، با هر چیزی که در توانش هست وارد می‌شود. و اقام الصلاة و آت الزکات و لم یخش الا الله. و صفات بعدی انسان‌هایی که تعمیر کنندگان خانه‌های خدا هستند اینه که اونها اهل اقامه نماز هستند و اهل ایتای زکات هستند و بجز از پروردگار متعال از کسی نمی‌ترسند. فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. خداوند متعال می‌فرماید که اینها از جمله هدایت یافتگان هستند. رحم خدا شامل اینها شاید بشه. اگر کسی میخواد هدایت به سراغ او بیاد، کسی میخواد خانه‌ای که خداوند در بهشت برای انسان مؤمن تدارک می‌بینه اون را به دست بیاره، عزیزان راه اون سرمایه گذاری در مسجد است. میدانید مهاجرین عزیز و خصوصا مردم این منطقه که مساجد خانه‌های خدا هستند، مساجد محل هدایت و نور هستند و محل نزول ملائکه رحمت پروردگار متعال. برای شرف مسجد و برای عزت مسجد همینم کافی عزیزان که پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که احب البلاد الی الله مساجدها، محبوب ترین مکانها نزد پروردگار متعال مساجد است. آیا در سونامی که چند سال پیش در اندونزی رخ داد، آیا ندیدید کلیپ‌های مختلفی را که وقتی اون سونامی وحشتناک رخ داد، مسجدی در میان این عذاب سالم مانده بود و هیچ آسیبی به این مسجد نرسیده بود؟ نه اینکه این کلیپ ساخته و پرداخته انسان‌ها باشه. خیلی عزیز، محبوب ترین و بهترین مکانها نزد پروردگار متعال بر روی زمین مساجد هستند و کسی که وارد مسجد بشه خداوند ضامن روزی، خداوند ضامن حمایت و کفایت او شد. خداوند به او عزت، احترام مسجد، عظمت مسجد و تقدس مسجد در قلب هر مسلمان، هر مسلمانی باید اونها به دیده عزت و احترام نگاه کنند. آیا می‌دانید که این مسجد که سرچشمه همه خوبی هاست، اگر امروز در دنیا علمی هست، اگر فقه و حکمتی هست، اگر دانشی هست، اینها از مساجد منتشر شدن؟ آیا می‌دانید از همین مساجد ارتباط بین مسلمانان پررنگتر میشه و قویتر میشه، سبب تعارف بین مسلمانان میشه؟ یک برادر مهاجر در اینجا زندگی میکنه، میاد در نماز جمعه شرکت میکنه، برادران دیگر خودش را میشناسه. و آیا میدانید که مساجد محل تصفیه قلب‌های انسان هست؟ انسان میاد در مساجد
از کلام خدا، از حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم میشنوه و این قلب از آلودگی ها پاک میشه. این قلب از آلودگی ها پاک میشه، از اون زنگار گناه پاک میشه. و مسجد جایی که مظهر وحدت مسلمانانه، قدرت مسلمانان را به نمایش میذاره. فقیر، ثروتمند، پیر، جوان، از نژادهای مختلف، از لسانهای مختلف در یک مکان دور هم جمع میشن و همه برای خدای واحد سجده میکنند. و آیا میدانید نعره تکبیری که در مساجد طنین انداز میشه که الله اکبر لرزه بر تن همه طاغوتیان میندازه؟ اونها از هیکل من و شما هراسی ندارند، اونها از ایمان و نماز و نعره تکبیر من و شما میترسند. و آیا میدانید همین نعره تکبیر مثل یک صاعقه محرقه و سوزان بر سر شیاطین انسی و جنی فرود میاد؟ بله عزیزان، مسجد جاییه که در مسجد خالد ابن ولید آموزش دیده، سپهسالار قدرتمند و شجاع مسلمان که با تاکتیک های خاص خودش دو ابرقدرت زمان را، یعنی امپراتوری های فارس و روم را به زانو در آوردند. و آیا میدانید صلاح الدین ایوبی شاگرد مکتب مسجد بوده، کسی که قدس را آزاد کرد و امروز در میان 1 میلیارد و چند صد میلیون مسلمان درودی بخوانید. جوانها چند نفر برید بالا، خدا خیرتان بده. بالا هم جا هست، این جوانان را راهنمایی کنید. قریب به 2 میلیارد انسان مسلمان دارن نفس میکشن روی این زمین، زنده، توانمند، اما به اندازه‌ای در توانشون نیست که از قدس که قبله اول مسلمانان دفاع بکنند. یک مشت یهود که فرزندان و از نسل قرده و خنازیر هستند، اونها امروز حیثیت مسلمانان را زیر سوال بردند، چون مسلمانان از مکتب خودشان فاصله گرفتند. صلاح الدین ایوبی فاتح قدس، کسی که قدس را به مسلمانان بازگرداند، از شاگردان مکتب مسجد بوده عزیزان. و به فضل و برکت این مساجد هست که اسلام در گوشه و کنار این کره خاکی روز به روز داره بیشتر و بیش از بیش داره منتشر میشه. و آیا میدانید این خانه ایه که پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرماید زمانی که قومی در یکی از خانه‌های خدا جمع بشن، مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله، جمع نمیشوند گروهی و قومی در یک خانه از خانه‌های خدا، یتلون کتاب الله، که میان خود کتاب الله را تلاوت میکنند، احکام قرآن گفته میشه و دستورات قرآن بیان میشه، و یتدارسونه بینهم، و بین خودشان اونها را مذاکره میکنند. الا نزلت علیهم السکینه، مگر سکینه و رحمت الهی اونها را فرا میگیره. آیا میدانید عزیزان که در همین حدیث پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرماید که ملائکه رحمت الهی این جمع ایمانی که در مسجد قرار داره اینها را احاطه میکنه. و رسول صلی الله علیه وسلم معلمی بود که تعلیم خودش را در مسجد میداد. همه تصمیم‌های مهم، تصمیمات اجتماعی، نظامی در مسجد گرفته می شدن. اما عزیزان،
نکته مهمتر برای ما مهاجرین چیه؟ همین حرفها را با گوش جان بشنویم. وقتی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از مکه هجرت کرد به مدینه و هنوز وارد مدینه نشده، در منطقه قبا و در میان بنی سالم ابن عوف، قبل از اینکه به مقصد خودش برسه اولین کار پیامبر خدا چه بوده؟ میدانیم؟ اولین کاری که پیامبر صلی الله علیه و سلم کرد بنای مسجدی بود به نام مسجد قبا. این مسجد زیبا و این مسجد عظیم را بنا کرد و بعد حرکت کرد به سمت مدینه. و زمانی که وارد مدینه شد، قبل از اینکه باز به فکر خانه و کاشانه و سرپناه برای خودش باشه، مسجد نبوی را ساخت و همین رسول خدا صلی الله علیه و سلم این را بشنوید، بعد خودتان را محک بزنید در هر لباسی که هستید. خود رسول صلی الله علیه و سلم وقتی که مسجد نبوی بنا می شد و ساخته می شد، با دستان مبارک خودش کار می کرد و بعد این دعا و این شعر را زمزمه می کرد: اللهم لا عیش الا عیش الاخره. خداوندا هیچ زندگی به جز زندگی آخرت وجود نداره. فاغفر للانصار و المهاجره. بیامرز خدایا این انصار و مهاجرین را که در خانه تو و در ساخت خانه تو در آن سهم برمی‌دارند. و یارانش در جواب می‌گفتند که لا یستوی من یعمر المساجد یعمل فیها قائما و قاعدا و من یرى عن الغبار حائدا. یاران میگفتن کسی که مسجدی میسازه و ایستاده و نشسته در اون کار میکنه، یعنی با تمام توان و امکانات خودش داره خدمت میکنه، این شخص با کسی که از گرد و خاک فرار میکنه، اینها برابر نیستند. اون کسانی که در بنای مسجد سهم میگیرند با کسانی که سهم نمیگیرند، یک فکر دینی و دو فکر دنیوی، اینها برابر نیستند. جوان مؤمن میاد از مال خودش برای سرمایه آخرت خودش سرمایه گذاری میکنه. ریش‌سفید مسلمان میفهمه که دنیا وفایی به کسی نداره، سرمایه گذاری میکنه. این شخص با اون شخصی که خودش بخل میکنه و یأمرون الناس بالبخل و دیگران را هم به بخل امر میکنه که چرا اینجا خرج میکنی، چرا در مسجد خرج میکنی، مگر وضعیت را نمیبینی، اینها برابر نیستند. اولین کار انسان مهاجر که خود رسول صلی الله علیه وسلم مهاجر بود، اینه که باید قبل از اینکه به فکر مسکن و خوراک و پوشاک خودش باشه. سنت پیامبر اینه، راه پیامبر داره این را به تو میگه و عمل پیامبر این را ثابت کرده که ساخت مسجد هست. و عزیزان، فضائل ساخت مسجد امام فخرالدین رازی رحمت الله علیه می‌فرماید که فضائلی را ذکر کرده، ویژگی های را ذکر کرده که برای آباد کنندگان مساجد هستند. خداوند متعال در سوره مبارکه جن می‌فرماید و ان المساجد لله. همان مساجد مختص الله هستند. این لام برای اختصاص مسجد برای الله، برای هیچ قومی، برای هیچ شهری، متعلق به هیچ گروهی و هیچ حزبی نمیتونه باشه. و ان المساجد لله، مساجد مختص الله متعال هستند.
خداوند مسجد را خاص خودش کرده که مسجد برای من. دو، خداوند متعال در آیه‌ای که در ابتدای صحبت‌های خودم تلاوت کردم می‌فرماید انما یعمر مساجد الله من آمن بالله. مساجد خدا را کسی آباد می‌کنند و کسانی آباد می‌کنند که اونها اهل ایمان باشند. اهل ایمان در بنای مساجد سهم می‌گیرند. کسانی که دارای ایمان باشند، دارای ادعا نباشند، اونها اهل ایمانند، بناهن مساجد را آباد می‌کنند. بلکه این آیه دلالت بر انحصار داره، حصری داره و اختصاصی داره که مؤمنین آباد کنندگان مساجد هستند، کسانی که مساجد را آباد می‌کنند. کلمه اینما که در اینجا ذکر شده علما هستند، این دلالت بر حصر میکنه که آباد کنندگان مساجد اونها مؤمن هستند. نعوذ بالله من ذلک. پس کسی که در ساخت و بنای مساجد سهمی نگیره خلاف این آیه را ثابت کنه، مؤمن نیست. ای من لم یساهم فی بناء المساجد فلیس مؤمنا. پس مؤمنین واقعی کسانی هستند که اونها در مسجد سهمی می‌گذارند. و سه، خداوند متعال در سوره بقره می‌فرماید و من اظلم ممن منع مساجد الله. چه کسی ظالم‌تر است؟ چه کسی ظالم‌تر است از آن شخصی که ممانعت بکنه از اینکه بندگان خدا در خانه خدا ذکر الله را. ظالم‌ترین شخص حتی معلوم میشه که از مشرک هم ظالم‌تره کسی که جلوی ساخت مساجد، جلوی ورود مردم به مساجد را میگیره. و در مقابل معلوم میشه که بهترین شخص کسی که زمینه را برای عبادت دیگران فراهم می‌کند. عزیزان، زمانی که کسی که برای تخریب مسجد اقدام میکنه ظالم‌ترین شخصه، پس معلوم میشه کسی که برای بنای مسجد اقدام میکنه بهترین شخص. وقتی که عزیزان اهمیت مسجد برای ما بیان شد و ما میفهمیم که وجود مسجد چقدر ضروری هست و این را هم میدانیم که فرصت کمه و به اجل اعتباری نیست، چرا در این چنین جای ما نباید سرمایه گذاری بکنیم قبل از اینکه روزی بیاد که یوم لا بیع فیه ولا خلة ولا شفاعه، روزی که هیچ معامله صورت نمیگیره، هیچ دوستی سودی نمیرسانه و هیچ چیزی به انسان شفاعت نمیرسانه مگر عمل خود. از الان باید برنامه ریزی و مسجد صدقه جاریه هست. عزیزان، ما میبینیم مردم ما را در یک مجلس به عنوان ختم میلیون ها تومان خرج میکنند، اما حاضر نیست 1 میلیون تومان 2 میلیون تومان در مسجد که خانه خدا سرمایه گذاری میکنه. 1000 نفر سیر را سیر میکنه، سیر را سیر میکنه. افرادی که سیر هستن هیچ نیازی نیست، چون جویای نام است، میگن جوان است و جویای نام، تا مردم راضی شد. اما اون کاری که الله راضی میشه در اون سهمی نمیگیرن. زمانی که انسان بمیره پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید که اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث. زمانی که انسان بمیره عمل انسان قطع میشه، همه اعمال پرونده اون بسته میشه مگر از 3 چیز. اولین چیزی که ذکر میشه صدقه جاریه است و بهترین صدقه جاریه عزیزان ساخت مسجد است. اگر ما ببینیم و بعد از ما افرادی در اونجا سجده بکنن ثواب سجده های او
بعد از مرگ به ما میرسه. نماز ما دیگه به پایان نمیرسه، نماز ما دائمی است. امروز عزیزان تقاضای من از شما اینه، از تک تک شما به خاطر خدا که ایمان خودتان را محک بزنید. همه شما ساکن هر جایی که هستید، در هر موقعیتی که قرار دارید، این خیلی زشت است برای ما که ما منتظر باشیم تا این کار را دیگران به سر برسانند. یادتون باشه اسلام به هیچ کسی نیازی نداره، به علم ملا اسلام نیازی نداره، به جهاد مجاهد نیازی نداره، به قلم کاتب نیازی نداره، به مال ثروتمند نیازی نداره. این دین پیش میره، اما سعادتمند کسیه که در این کار سهم بگیره و خودش را از این خیر بزرگ محروم نکنه. وقتی پیامبر خدا اعلام کرد رقابت بین صحابه، ابوبکر و عمر تمام دارایی خودش را تقدیم کرد و نصف مال خودش را تقدیم کرد، ببخشید، و ابوبکر تمام دارایی خودش را. پس چرا اون صحابه پیروز نباشند؟ چون میدانستم که امروز نیاز دینه. من که برای خانه خودم، برای خواهشات نفسانی خودم میلیون ها تومان خرج کردم، امروز چرا چند میلیون تومانی در اینجا سرمایه گذاری نکنم؟ و آیا میدانید ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، مادر مؤمنان، به چه اندازه سخاوت داشت؟ ام دره خادمه حضرت عایشه هست، میفرماید که یک روز 100,000 درهم نزد حضرت عایشه آمد، تا غروب همه اونها را انفاق کرد در راه خدا. به او گفتم که کاش که با 1-2 درهم برای خودت یک گوشتی میخریدی که برای افطار تو باقی میماند ای ام المؤمنین. حضرت عایشه فرمود لو ذکرتنی لفعلت، اگر منو یادآوری میکردی این کار میکردم، ولی من یادم 100,000 درهم صبح میاد دستش و تا شب خرج میکنه. ایمان عزیزان، همونطور که همه در جریان هستید و اطلاع دارید، تک تک شما اجازه ندید دیگران از شما در این امر خیر سبقت بگیرن. امتحانی برای مردم نصیرآباد، برای جوانان نصیرآباد، برای ما، برای همه ما. در جریان هستید تقریبا 2 سال پیش ما به فضل خدا و دعای دوستانی مثل شما شروع کردیم به خرید مسجدی و زمینی برای اینکه ما هر روز از اینجا به اونجا منتقل نشیم. نمازخانه هست، یک زمین تهیه شد. خداوند از کسانی که میخواست کار بگیره کار گرفت، ولی این هم باید بگیم که مردم نصیرآباد متاسفانه سهمی در اون نگرفتن. مردم منطقه باغستان سهمی نگرفتن. ما در خرید زمین پیش دوستانی رفتیم که خارج از کرج فلان یا الان به مرحله ساخت رسیده. بیش از 170 میلیون تومان خرج بیمه و جواز و نقشه و نظارت و اینها شده. کسی خبر نداره. کمی جمعتر بشینید دوستا، درودی بخوانید، جمعتر بشینید. خدا خیرتان بده که صحبت به پایان برسه. اتفاقی به خودتان برید، خدا خیرتان بده. درود دیگری بخوانید. اون قسمت آخر خالیه، دوستانی که واصلان سریع. دوستان بالا، دوستان جمعنا میره بالا.
بیش از 400 میلیون تومان برداشته باشه، ولی خدا جور کرده با بندگان خود قدرت و سهم. ما میگیم اصلا اون را بسازم، وظیفه من و تو چیه؟ ما فقط بیایم نماز بخوانیم؟ آیا نمیدانیم که قبل از نماز ساختن مسجد لازمه؟ مقدمه واجبه. ما نباید سهمی بگیریم، نباید خودمون را خبر بکنیم. عزیزان من، امروز روزی که بین مدعیان ایمان و بندگان صادق باید فرق و جدایی بیاد. شیطان امروز میاد به ریسفید میگه در همین مسجد که تو ریسفید هستی بذار درست میشه، خدا مهربان است. در این مهربانی خدا تو چه سهمی داری؟ به فقیر و کارگر میگه تو سهمی نگیر، نیازی نیست که این مسجد ساخته میشه، نیازی نیست. به تاجر میگه که تو باید فلان جا سرمایه گذاری بکنی، پولی که در حساب کس قرار فلان معامله انجام بدی و هر کدام از ما یک روش و یک طوری غافل میکنه. تا چی بشه؟ تا در این امتحان ما ناکام بشیم. به حکم قرآن و دستور قرآن به عنوان یک برادر مؤمن از تک تک شما عزیزان خواهشم اینه و ما علینا الا البلاغ، وظیفه ما رساندنه و این را هم میگم این مسجد به اذن الله و به یاری پروردگار به پایان خواهد رسید، چون در طول تاریخ چنین مسجدی نبوده که اون به پایان نرسد. حتی در کشورهای فقیر آفریقایی در جایی که مردم نان خوردن دارند، اما ما فاستبقوا الخیرات باشیم. ما امروز ایمان خودمون را به نمایش بذاریم، ما ثابت بکنیم که فرزندان همون ام المؤمنین عایشه هستیم که در یک روز 100,000 درهم را خرج کرد و ما ثابت بکنیم که انما یعمر مساجد الله من آمن بالله و بالیوم الاخر. ما مؤمنین واقعی هستیم، این را ما باید ثابت بکنیم. نیاز هست عزیزان، هزینه‌ای که برآورد شده برای یک زمین 290 متری، دوستان معماران هستند، با این بازاری که الان هست چیزی بین 1 میلیارد تا 1 میلیارد و 500 میلیون تومان هست. هزینه زیادیه، اما برای خدا آسانه. اگر همینجا همت بکنیم نفر 1 میلیون تومان پول یک گوشی خودت را، پول یک جفت لباس و کفش خودت را، پول یک یخچال خانه خودت را، پول یک هفته کارگری خودت را برای رضای خدا سرمایه گذاری بکنی و به دیگران نگاه نکنی، کار سختیه؟ کلا و حاشا. دست به دست هم دهیم، به مهر مسجد خویش کنیم آباد. از همه علما تقاضای من این هست، تک تک علمایی که صدای من را میشنوند، از همه جوانان منتظر نباشید که دیگران در اینجا شما بیشتر سرمایه گذاری بکنند. به خاطر آخرت خودت امتحانی هست. عرض کردم خدمت شما امروز با تمام وجود خودتون ثابت بکنید، نشی که مثل روز عید ما گفتیم نفر 50,000 تومان دوستان بودن ریسفیدا، 200 تک تومانی هم توش بود، 500 تومانی هم توش بود. تو را خدا 500 تک تومان دست بچه 3 ساله خودت بدی قبول میکنه و بعد بخوای این را در راه خدا خرج بکنی؟ مهمانی های یک ماه چقدر خرج داره؟ در یک عروسی فرزند چقدر خرج کردی؟ یک ماشینی که زیر پات چند میلیون تومانه، ولی وقتی که جای خیر میشه شیطان ما را مایوس نمیخواد سرمایه گذاری و این اقدام بی‌سابقه‌ای هست در تمام تهران. غیر از شهرستان‌های سنی نشین به این صورت نبود و این فضل خدا شامل حال من و شما شده و بعد بعدی این مسئله امتحانی خدا میخواد ما را از همه این سفید
سفیدان و جوانان میخوام که دوستان خودشون را در جریان بذارن. علما کسانی که را میشناسن تشویق بکنن در نمازخانه‌های خودشان. نیازی که در اینجا به مسجد هست و نماز جمعه هست به والله العظیم در شهرهای افغانستان نیست. چون اونجا صدها مسجد، صدها محل عبادت وجود داره، ولی برای ما مهاجرین بنابر شرایط این مسئله محدودیت های در این مسئله برای ما هست. همه جوانان، همه سفیدان بیاید سر بزنید. خانه خدای شماست و شما بنده همین خدا. ما میایم سر میدان دنبال کارگر، منتظرم ببینیم که چقدر ما به اونها پول بدیم. نیاز به جوشکار هست، نیاز به آرماتوربند هست، نیاز به بتون ریز هست. این همه برای انسان های مثل خودمون کار کردیم، کمی هم برای خدا کار کردیم. شاید خیلی از ماها سرمایه گذاری کردیم، اما این مسجدیه که در بیخ گوش تو داره ساخته میشه. انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر. عزیزان، سعی بکنیم که سرای باقی را برفانی ترتیب، به ثروتمند نگاه نکن، ثروتمند به فقیر نگاه نکنه. حیله شیطان را دریابید. شیطان هم هر کدوم از ما را کاری میکنه که اونجا ساخته نشه. اما روزانه صدها سینما، صدها محل فسق و فساد داره ساخته میشه. پس عزیزان من، امروز میخوام ایمان خودمون را به نمایش بذاریم برای الله. اگر برای الله نباشه خداوند نه توفیق به من بده نه به شما. ما گفتیم که من بنا لله مسجدا یبتغی به وجه الله. پس عزیزان من، این کار یک نفر نیست، کار دو نفر نیست، تماشاچی نباشیم. همه شما عزیزان حضور داشتید. در هفته اولی که اینجا آمدیم ما اعلام کردیم با یک زبان بسیار گویا که عزیزان برای اینجا نیاز به پول پیش داریم. یکی دو تا از دوستا آمدن، حالا کسی 500,000 200,000 نه 3 نفر بودن آوردن و دیگه از این جنگ کسی نیامد، زنگ هم نزد. این چی ما را ثابت میکنه؟ کم همتی ما. الان همه ما میم جا نماز دارم و ما منتظریم اینجا تکمیل بشه. بچه را خوب چند قطعه فرش از آسمان بیفته اینجا و بعد بچه ها بیان اینو پهنش کنن و ما بیایم نماز بخوانیم. نه عزیز. پس دوستان بلند میشن، همه سهم بگیرید. پیر و جوان منتظر دیگران نباشید. دوستانی هم که هستن پول نقد همراه خودشان ندارن، کارخان هست، چند لحظه برای رضای خدا سکوت بکنید تا دوستان به کار خودشان برسن. فاستبقوا الخیرات، در کارهای خیر از دیگران پیشی بگیرید و منتظر این هستیم که شما بیاید ریسفیدا جوانانی را بیارن، دیگران را معرفی بکنن که این هزینه بسیار گران است. فرش میلیگر خریدیم 8 تن 350 کیلو 48 میلیون و 500,000 5750 تومان. اون هم خدا خیرش بده. یکی از دوستان جای 150 تومان زیر انتخاص داره. پس عزیزان در این کار دست به دست هم بدید. خدا خیرتان بده. زنده باشید. درودی بخوانید. سبت بسم الله کنید، نترسید. چند تا گوشی آواز کنید. بسم الله کنید. انفق ولا تخف من العرش انفاق کن و صاحب عرش نترس. خداوند شما روزی
خیلی آرام. و این مسئله را مزار شریف میگن که این نمازخانه هست. در اینجا میشه از پول زکات استفاده کرد چون مسجد نیست. این مسئله حواستون باشه. نیاز به سیمان هست، نیاز به آهن هست. دیگر مسئله اضافی مانی سعی و کنیم عزیزان بیایید بسنی بزنید. خداوند قبول کنه. خیر بدین. خدا خیر خدا خیر حالا مسئله شد دست کنه شد در کارخانه را بیارید دوستان کارخانه را بیارید به سفر چرمانی علیکم السلام خیلی خدا خیر هفته های بعد بیایید تو این کار هست سعی کنید سهم میگیرید دوستانی که بول نمون برایشون دوستان کارخان دارن برن و کار کنید خیر باشید کارخانه‌ها در میان سخت‌ها بشه خدا را شکر الحمدلله الخیر فی مختار و توکل چقدر شما دعای جلوه باشید خیر باشید